سلام خدمت همه دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشید. راستیاتش مدتی هست دارم به این فکر میکنم که از یوتیوب خداحافظی کنم، ولی بنا به دلایلی همچنان داخل یوتیوب فعالیت میکنم. ولی به محض اینکه مشکلاتم حل بشه، شک نکنید از یوتیوب خداحافظی میکنم و اون بینندگانی که از من متنفر هستن رو خوشحال میکنم. نمیخوام با این حرفایی که دارم میزنم از احساسات شما سوء استفاده کنم، نه، چون واقعا دیگه کششی برای ادامه دادن ندارم. الانی هم که دارم با شما صحبت میکنم از لحاظ ذهنی واقعا آشفته است، چون اتفاق بسیار تلخی افتاده که حالا کمتر کسی از منطقه سردش از اون باخبر هستش. اتفاقی که باعث شد تمام وجودم به درد بیاد، باعث شد سلول به سلول بدنم درد بکشم. قبل از هر چیزی چه بگم، از اون بینندگانی که حرفای من رو باور نمی کنن و فکر می کنن فقط دارم بینندگان رو فریب میدم برای بازدید بیشتر، خواهش میکنم ازشون، التماس میکنم از این کانال برن و این ویدیو رو نبینن. اولین کسی که در مورد فریب این کانال ها به شما هشدار داده بود من بودم. اولین کسی که مورد حمله و هجوم سایر کانال ها قرار گرفت من بودم، چون نمیخواستم احساسات شما جریحه دار بشه، ولی نتیجه برعکسی داد. اون کانال ها محبوبتر و من منفورتر شدم، هم در منطقه سردشت دودراه و هم در پلتفرم یوتیوب. و فکر میکنن هر کاری که من میکنم برای بازدید بیشتر. آدم برای بازدید بیشتر هر کاری رو انجام نمیده، جلوی دوربین جری نمیکنه، مخصوصا وقتی یه چی مرد باشه. یاد گذشته افتادم، وقتی که تنها بودم و حرف زدن با شما منو آروم میکرد. برام مهم نبود حرف مردم که چه چیزهایی درباره من میگن که یک مرد بزرگ جریه نمیکنه. خیلی به من توهین شد، ولی خب واقعا برام مهم نبود. هر کاری که باعث میشد حالم بهتر میشد رو انجام میدادم. پیاده روی داخل پارک ساعت 3:30 4 شب، خوابیدن بیش از حد، خوردن قرص. حالا قضیه چی میخواستم بهتون بگم و این چه کمتر کسی ازش خبر داره این هستش. خانواده‌ای که به خاطر شرایط بد اقتصادی حالا بدهکار شده بودن یا
وضعیت مالی بسیار بدی داشتن، خواستن که از طریق یوتیوب کسب درآمد کنن. خاطر همین یک کانالی رو راه اندازی کردن. داخل این برف و بارون روزهای اخیر رفتن داخل کوه، فیلم برداری کردن همراه یک بچه 1 سال و نیم. و دختر بچه‌ش. متاسفانه وضعیت اون روزات وخیم گزارش شده به خاطر سرمای شدیدی که بهش وارد شده بود و داخل اون شرایط قرار گرفته بود. مریض شد و امیدی به برگشتن اون نوزاد است. شاید در وهله اول از پدر و مادر جل من بشن که چرا همچی کاری کردم. خب باید بهتون بگم من همین فکر رو میکردم، ولی هیچ پدر و مادری دوست ندارن بچه‌شون رو از دست بدن. خدا لعنت کنه مسئولین کشور رو که مردم رو بر این روز انداختن که مجبور میشن همچین کارهایی رو انجام بدن. این واقعا نمیدونم دردی رو که دارم تحمل میکنم رو چجوری به زبون بیارم. فرزندان مسئولین کشور در کشورهای اروپایی، کانادا و آمریکا دارن خوش میگذرونن و بچه‌های مردم عادی باید این گونه از بین برن. اونم به خاطر کمکاری و بی‌لیاقتی اونا. دیگه واقعا فرسوده شدم داخل یوتیوب. کاش میشد از این جهنم دره بیرون میرفتم، جایی میرفتم که خبری از مردم سردشت بهم نمیرسید، جایی میرفتم که هیچ کسی رو نمیشناختم، جایی میرفتم که کسی واسه من مهم نبود و برای کسی هم مهم نباشه. بیشتر از این شما رو هم ناراحت نمی کنم. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باش. خدا نگهدار. خسته نباشین. امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشین. الان هم فعلا داخل روستای آتیشگاه موندیم و 2 تا از اهالی روستای مونوم که دیروز به اونجا سر زدیم میخوام با اولا چند تا وسیله جابجا کنم و ازشون اجازه گرفتم که از اونا فیلم برداری کنم و از اون مسیر فیلم برداری کنم اونو به شما نشون بدم. سلام آقا.
الان هم دارن وسیله ها رو محکم میکنم که وقت نیاد. مونما این هم یکی از دانش آموزای اون منطقه است. آمو اسمت نه؟ زمان با هم حسه؟ روستای مونم قابل کشاورزی نیست و گندم و اینجور چیزا داخلش کشت نمیشه. به خاطر همین علوفه و کاه گندم یازده رو از روستاهای اطراف خریداری میکنن و با استفاده از الاغ اونا رو به روستا میبرن. اینا هم که دارن بار میزنن علوفه هستن برای داماش. آماده یا نه؟ میکنه نه مالکتونه؟ نه. خودتو بخند تو. روستای اطراف به روستای آتیشگاه میان تا قالی ها و توتو اینجور چیزاشون رو با آب رودخونه شستشو کنن. دومم بیارمش؟ Banda beri. Bojoi tani be. Bojoi ini dah mungkin baju kalau pengobar ni mesti. Bojoi kalau jual itu banda beri. Banda. Bojoi ni pasti dia nasi kan di bandi. Bojoi itu banda beri. آماده حرکت شدیم و باید به سمت روستای مونم بریم. از مسیری که ما نرفتیم باید بریم. مسیری که دیروز گفتم الاغا از اون طرف میرن. یه الاغ دیگه هم هستش که باید اون هم بار بزنیم.
افراد این روستای مونو همه وسایلشون رو یا از داخل شهر خریداری میکنن یا هم میان داخل اون روستا و از مغازه کوسش داخلی روستاست خریداری میکنن. وسیله‌ای چه تازه خریداری کردن. چه خبر؟ بخیر؟ الان چه با یه افراد حرف زیرم متوجه بیام که یکی از یه افراد هنوز دست ادامه ایده با این وجود همه شاید سخته که معلم نداشتن و یه همران یومه الان هم کلاس دهمه و قراره برای روستای آبزی، درسته؟ برای روستای آبزی درس بخونه. خوابگاه دارین؟ چه داری؟ حالا خودتون هم ببینید خوابگاه دارین؟ نه. یعنی هر روز باید بره بیایی؟ آره. از زن بود؟ من پس با تلو در ماشین میریم نو هنگه در جدی میریم. یعنی ای ماشی به جیر تو اومد ایره نومه یه جدی رسیم مانا؟ در جدی ها میریم نی با پیشنه چه این تالاوی پیشنه چه این چه از اون منطقه بزنین در؟ حسین از این در؟ ها؟ سیسه دل چندان سخت یاد سه؟ نه سخت هم نیوسته زیاد خوب نبید تلو زیاد خوب نبید تلو زیاد یاد نیجه نه کلا این هونه تونه چه با این یه جای ده مثلا داخل شهری داخل خب پس نرفتی؟ نرفتی همون دوا اوره میره برگشت نومنی رو درسته نه تحسونه نوید کنه نه؟ نه خدمت شما بینندگان عزیز بگم اینه که مردم ایران واقعا از لحاظ احساسی از همه کشورها شدیدتر احساساتشون و نیکترین زادگاه خودشون به راحتی ترک کنن. سمی اگر داخل یه جای با کمترین امکانات هم زندگی کنن نیتنن به راحتی اونو نویل کنن و برن جای ده زندگی کنن. سمی بیشتر داخل روستا زندگی کنن. آخر هم جلوتره میماره چه چرده میمانه زا گذاشت. خرا دیگه از بس این مسیر رو طی کردن دیگه خودشون مسیر رو بلدن از کدوم ور برن. صاحبشون نمیدونم کجا رفت.
سراب توقفی کنه. انسان ها آدم ها از این ور میرن از این مسیر و الاغا این چند بار دارن از این مسیر میرن که مسیرش بهتره و صخره اینجور چیزا نداره. بالاخره صاحب شونم اومد. چلوی دیر چردی؟ با اوی چیش؟ اوی چیش کنه؟ اوی نفر تو ای وای آسمس اسمی چی بی؟ زمان؟ یکی از دانش آموزهای روستای مونون. زمان بی اسمش؟ جمال زمان یو با همون جمال یا ولا منه نه مونم روستای مونم. واقعا این چند روزی که دارم از اینجا فیلم برداری میکنم یه جورایی روی هم ترسی گذاشته و احساس شادابی و نشان ای کاش شما اینجا رو میدیدین با این مردم آشنا میشدین. مردمش خیلی خونگرمن و به کمترین چیزا هم قانع است. امروز میخواستم از ماهیگیری اهالی این روستا فیلم برداری کنم که متاسفانه افرادی که ماهیگیر قهاری بودن داخل روستا نبودن و داشتم ماهیگیری میکردم. منم دقیقا نمیدونستم آدرسشون کجاست و روانشناس هم بهم گفت اگر واقعا میبینی رویت بهتر شده و
از این منظره، از این زیبایی ها لذت میبری، هر هفتهش یا حداقل ماهی یه بار به این روستاها سر بزن، با مردم جدید معاشرت کن و فرهنگ اونا رو هم یاد بگیر. و اینکه باید ببخشید، من واقعا شرمندم که ویدیوی دیروز به صورت کامل زیرنویس نشده بود، چون همونطور که گفتم به خاطر گرمای شدید برقا رو در طول روز حدود چند ساعت قطع میکنن و برنامه ریزی دقیقی هم ندارن. این به خاطر نتونستم زیرنویس کنم و بازم ازتون معذرت میخوام. میترسم به شب برخورم و نتونم برگردم، به خاطر همین میخوام ازشون خداحافظی کنم و به روستا برگردم. میخوام برگردم من شوی بود حالا ما نظام تانی بویم باید بخش عزیز برگرد بران سوی آتشگاه برشم بران سوی شهر دست دانه شو برای ما قربونه دست دانه در رانوی خواهمش قربونه عزیزم نه دیوی بود تا برگردم شوی قربونه عزیزم جمع عزیز همیشه این در خدمت قربونه عزیزم دست دانه خیلی ممنون و باز آزاد عزیزم برای در خدمت قربونه عزیزم دمت ده عزیزی قربونه در خدمت تا آخر سال قربونه و باز آزاد خداحافظ. شماره بودید شماره 914 خدمت بیوز نه اشکال نه 914 اشمان دوری کسی شما؟ نه اشمان دوری 914 یه زنی بخوام بزنم چه شما حد بیافت. عزیزم این شما پول داخل اسم گویی امران تو داخل ما بخش خداحافظ. خب دوستان راستیاتش دلیل اصلی که نرفتم داخل اون روستا این بود که میدونستم وقتی برم داخل اون روستا واسه شام من اونجا همی دارن و حداقل یه گوسفند یا بز برای من ذبح میکنن که کباب کنن. منم راضی به زحمتشون نبودم و دلم نمیخواست از این فقیرتر بشم، به خاطر همین برگشتم داخل این منطقه. چون کوهاش بلندتره زودتر شب میشه و یعنی الان داخل روستای سردشت هوا روشنه و حتی خورشید غروب نکرده، ولی اینجا داره کم کم شب میشه. دوستان چیزی که باید بگم خدمتتون، یعنی باید خیلی وقت پیش بهتون میگفتم، اینه که زبان مردم این منطقه یعنی سردشت و این استان و چند استان اطرافش زبانشون فارسیه ولی به گویش لری صحبت میکنن. دوستان شاید الان فکر کنه هوا روشنه ولی دوربین هوا رو
کمی روشن‌تر نشون میده و جنه تاریکه. دوستان واقعا قبلا شک داشتم، گفتم حتما شاید ماشین پیش خودم خراب شده باشه و دارم به سایر کانال‌های ارشادی تهمت میزنم، ولی الان وقتی میخواستم برم روستای منوم ماشین رو داخل روستای آتشگاه پارک کرده بودم، وقتی رفتم سراغ ماشین رو روشن کنم دیدم زیر ماشین آب زم شده و بعد از اینکه بررسیش کردم دیدم چند تا از سیم و لوله های ماشین رو با کارت چاقو بریدم. این من شانسم گفت که اهالی روستا به موقع رسیده بودن بهشون و اونا هم فرار کرد. حالا خودتون هم ماشین رو میبینید. این آبی که از زیرش میاد بیرون. از آتشگاه تا به الان بالای 10 تا از این بطری ها رو من داخل این رادیاتش ریختم و متاسفانه لامپ این چراغ هم خاموش شده بود و رانندگی هم واقعا واسم سخت شده بود. احتمال تصادف این دور چیزا بود که بازم اهالی روستا بهم کمک کردن و یه نفر از اهالی روستا با ماشین جلوتر از من راه میرفت که خدای نکرده تصادفی ایجاد نشه. به کانال‌های اشایری اگر یک بار دیگر منو اذیت کنید، اگر دوباره بیاین ماشین منو دستکاری کنید خراب کنید، به خداوندی خدا به قرآن قسم من اسم تک تک تونو میگم، اسم همه تونو میگم. به قرآن اینقدر اعصابم خورد شده چه گفتن نداره بابا. نمیدونم این هم از شانس منه. بهتون گفتم من کلا از این زندگی شانس نیاوردم، چه از خانواده، چه از دوستا، چه از بقیه چیزا. انشاءالله هر کسی این کار کرده تاوانشو پس بده و واقعا عجب بفهمم چه کسی اومده ماشین منو داره خراب میکنه، اسم کانالو میگه. الان اومدن تعمیرگاه میگه این وقت نمی کنم، امشب ماشین درست کنم چون حدود 2 ساعت 3 ساعت زمان میبره تا من تعمیرش کنم. اینم از تعمیرگاه. اصلا آب داخلش نموند.
عشقنا ها موضوع ایران چه روسی؟ نه اونو داغستان. نه اون ماشین خراب و بیرتی بوسی. ای الله. کلا آب داخلش نمیمونه، نمیدونم کجاشو سوراخ کرده. ناکن حالا اومدیم داخل رستوران، یه غذای سفارش دادم سلام مرغ و حالا خودتون گفتین هر جا میری داخل رستورانی یا هر جای قیمتاشو بگو تا ما هم بدونیم و از فرهنگ و قیمت ایران آشنا شیم. این حدود با یه نوشابه قیمتش حدود $2 شد. این هم غذای قانون. ایرانی ها عادت دارن با هر غذایی پیاز تازه بخورن با لیمو. این هم لیمو تازه. خب دوستان، چند تا از بینندگان عزیز از من سوالات پرسیده بودن که باید اونا جواب بدم. از من پرسیده بودن که پول آب و برق و گاز داخل کشور شما چگونه است و بگن نسبت به بقیه کشورها خیلی ارزونه. مثلا این مورد که من داخل خونه بودم حدود 1 ماهی میشه که من خونه رو اجاره کردم، فقط $6 بابت آب و برق و گاز دادم. یه نفر دیگه پرسیده بود چرا داخل منطقه شما مساجد رو به صورت مناره و گنبدی نمیسازن. داخل شهرستان لردگان، البته خود شهرستان لردگان مساجد رو به این صورت میسازن، ولی داخل روستای اطراف به خاطر هزینه زیادی که دارن از این کار امتناع میکنن. نماز جمعه هم داخل همین شهرستان دقیقاً اگر ببینیم مسجد همین داخل این مسجد برگزار میشه که از روستاهای اطراف وارد لردگان میشن و این قسمت کلا شلوغ میشه روز جمعه و حدود 80% از مردم ایران روزه میگیرن و نماز میخونن. دیگه چی بگم واسه تو؟ چند تا سال دیگه از من پرسیده بودن که واقعا به خاطر خراب شدن ماشین از یادم رفتن. از این بابت ازتون معذرت خواهی میکنم. خسته شدم راستیاتش، واقعا خسته شدم. کاش میشد زندگیمو واسهتون تعریف کنم. بخیر. و این که باید چون کیما و ابوالفضل رو پیش خواهرم فرستادم، باید یک کمک هزینه‌ای بهش میکنم که کمتر اذیت بشن، چون دامادمون شوهر خواهرم هم مثل خودم معلمه و حقوق چندانی هم نمیگیره. خدا رو شکر از طریق کانال حدود $600 به حسابم واریز شد که $500 شو به ابوالفضل و نیما میدم که بتونن واسه مدرسه لباس و چیپ و چفش و این دو چیزا خریداری کنن.
دوستان واقعا تنهایی بده، خیلی هم بده. فکر کن میری خونه کسی نباشه باش حرف بزن، کسی نباشه باش درد دل کنی. من شما رو مثل خانواده خودم میدونم چه این حرفا رو باهاتون میزنم و جنه دوست دارم. ناراحتی من به خاطر ماشین نیست، نه، به خاطر خانوادمه. چه ترچم کردم. یه چیزی هم هست که باید بهتون بگم. چند نفری گفتن آیا مرج ابراهیم حسین پور رو تایید میکنیم؟ متاسفانه بله. ابراهیم حسین پور داخل یک درگیری محلی طایفه‌ای کشته شد که واقعا تمامی منطقه، کل منطقه لردگون و سردشت با شنیدن خبر مرج اون ناراحت شدن. با اینکه اون رو نمیشناختن، ولی وقتی فهمیدن که یک جوان 19-20 ساله کشته شده داخل دربار خیلی ناراحت شدن. کانال هایی هم که بالای 20,000 بازدید دارن اونا کمک مالی نکنید و اونا از طریق یوتیوب درآمد خوبی دارن. و من برم اون $500 رو واریز کنم به حساب خواهر. خدا حافظشون. ببخشید ناراحتتون کردم. ببخشید دوباره مزاحمتون شدم. یه سال دیگه یادم اومد بهم گفتن آیا واقعا حجاب داخل کشور شما اجباریه؟ حجاب داخل کشور من اجباری هست، ولی الان کمتر به این موضوع پافشاری میکنن و گیر میدن و الان راحت‌تر لباس میپوشن. مثلا خانومش الان روبروی من نشسته بدون روسری است و کسی هم کاری بهش نداره و هر کسی که حجاب داره روسری میپوشه یا شنیده از اون سیاه میپوشن به خاطر عقاید خودشه و ربطی به سختگیری دولت نداره. این منطقه چون منطقه دور افتاده ای هستش و همه افراد بیشتر همو میشناسن، به خاطر همین حجاب رو بیشتر رعایت میکنن. ولی داخل شهرهای بزرگ مثل تهران، اصفهان و شیراز یه جورایی میشه گفت که حجاب اختیاریه و واقعا کسی کاری بهشون نداره. شاید قبلا چند سال پیش گیر میدادم ولی الان نه. حالا اومدیم هم یه پالود بستنی که
اصلش تعلق داره به شیراز. داخلی هوا میچسبه. خوبی رو ازدحام مسافران داخل چشمه بر. آخر هفته ها چشمه بر و آبشار رتشگاه خیلی شلوغ میشه.